سلام دوستان من، امیدوارم پر انرژی و شاد باشید. ممنون که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردید. پاساژ ارگ یکی از مدرن ترین و مجهز ترین مراکز خرید در تهرانه و در یکی از پرترددترین و شلوغ ترین مناطق تهران به نام تجریش قرار داره. تا امروز ویدیوهای زیادی از محله تجریش تهران توی پیج گذاشتم. لینک چند تا از اونا رو توی قسمت دیسکریپشن میذارم که اگر دوست داشتید مجدد ببینید. مرکز خرید ارگ تجریش یه سازه کاملا فلزی داره و در 10 طبقه ساخته شده. 5 طبقه تجاری محسوب میشه و 5 طبقه هم پارکینگ. مساحت کلی پاساژ هم حدود 75,000 متر مربع هستش و جزء مراکز خرید بزرگ تهران محسوب میشه. تو این پاساژ حدود 1000 واحد پارکینگ وجود داره و همین باعث شده تا افراد با خیال راحت به پاساژ بیان و بدون دغدغه به خرید کردن بپردازن. پاساژ ارگ تجریش بر اساس استانداردهای روز دنیا و تکنولوژی‌های مدرن ساخته شده و توانایی مقاومت در برابر آتش سوزی رو تا 2 ساعت داره. سقف پاساژ هم از فولاد ساخته شده که باعث استحکام بیشتر سازه شده. تنوع محصول تو این پاساژ خیلی بالاست و شامل خیلی از کالاها میشه. به طور مثال انواع پوشاک زنانه، پوشاک بچگانه، کت‌شلوار مردانه، لوازم آرایشی و بهداشتی، لوازم خانگی، ساعت فروشی، طلا و جواهرات، انواع عطر و ادوکلن و کلی کالاهای دیگر رو میتونید اینجا خریداری کنید. طبقه اول یا طبقه همکف اول به پوشاک اختصاص داره و اگه قصد خرید پوشاک و کیف و کفش رو دارید این طبقه مناسب شماست. انواع محصولات چرم ایرانی و بسیار با کیفیت و در کنارش برندهای معروفی مثل پیرگاردین، هنری کربن و آنجلز هم محصولات با کیفیتی رو به شما ارائه میدن. اینجا طبقه 4 پاساژ هستش و میشه گفت مفرح ترین و سرگرم کننده ترین طبقه هم محسوب میشه. وجود 5 سالن سینمایی، شهربازی مجهز و سرپوشیده و فودکورت باعث شده تا همه افراد با هر سن و سالی بتونن ساعاتی رو سرگرم بشن و لذت ببرن. بام سبز ارگ تجریش هم زیبایی ویژه‌ای رو به پاساژ اضافه کرده. انواع دورهمی‌های خانوادگی و جشن‌ها رو توی این طبقه برگزار می‌کنن. در کنارش وجود رستوران باعث شده تا افراد حین تماشای شهر و محله تجریش از غذاهای متنوع و لذیذ هم لذت ببرن.
اینجا طبقه سوم پاساژ ارک هستش که مخصوص فروش انواع طلا و جواهراته و تنوع بسیار زیادی رو در اختیار شما قرار میده. محصولات برندهای معتبری مثل رولکس، تیسوت، لوئیس و جگوار هم تو این طبقه عرضه میشه که بسیار پرطرفدار هستن. طبقه دوم پاساژ ارک هم جز پرترددترین طبقات پاساژ به حساب میاد. دو تا از رستوران‌های معروف به نام‌های پیکاسو و روکو تو این طبقه وجود دارند که با غذاهای با کیفیت و فست فودهای خوشمزه باعث شدن تا افراد زیادی رو به خودشون جذب کنن. پاساژ ارک در کنار پاساژ قائم و یا بازار سنتی تجریش که قبلا ویدیوش رو تماشا کردید قرار داره. پس کافیه خودتون رو به میدون تجریش برسونید، اون وقت تمامی این مکانهای گردشگری زیبا رو میتونید تماشا کنید. از هر کجای میدون تجریش هم پاساژ ارک دیده میشه. لینک آدرس دقیق پاساژ توی توضیحات ویدیو هست که میتونید روش کلیک کنید تا بهترین مسیر رو انتخاب کنید. نزدیکترین ایستگاه مترو هم ایستگاه مترو تجریش در خط 1 مترو تهران هستش. امیدوارم مثل همیشه سالم و شاد باشید و از زندگیتون لذت ببرید. لایک ویدیو و سابسکرایب چنل رو فراموش نکنید و منتظر ویدیوی بعدی من باشید.